سالگرد ازدواج تبریک خانوم آرمان. ممنون آقای آرمان. ولی این اون لباسی نیست که گفته بودم بپوشیش. آرمان، من میدونم که اون لباسو خیلی گرون خریدی و خیلی بهش علاقه داری، اما متاسفانه سوخت. فدای سرت عزیزم، با ارزش‌تر از تو که نیست. نگران نباش. پس این یعنی تو اصلا از من عصبانی نشدی، نه؟ عصبانی؟ اونم به خاطر یه لباس؟ مگه میشه برای یه لباس سوخته از همچین خانم خوشگلی ناراحت بشم؟ این چیه؟ ببین. نخیر؟ بایستا. ددرا. من خودم اینو دستت میندازم. چقدر به دستت میاد و زیباترم شده. خوشت اومد؟ خیلی قشنگه. خیلی هم گرونه. بریم. مامان؟ چی شده؟ دوباره خودتون رو مریض کردین؟ ای بابا. وای پسر پام. اومدم پاهاتون رو ماساژ بدم. همون فشار خون همیشگی. هر وقت دلش خواست بالا میره. آره، تارا بهم گفت که دوباره فشار خونتون بالاست. به نظرم داروهاتون رو نمیخورین، مگه نه؟ پسرم داروهامو میخورم. تو نگران نباش، خوب میشم. تو شامتو خوردی؟ من و عروس تارا میریم بیرون شام بخوریم. ها؟ آها، زرین بهم گفته بود. داره. اما اجازه شما شرط رفتنمونه. برو شیطون. اجازه شرط رفتنته؟ مگه گاهی بهتون گیر دادم ها؟ نه خیر، چون شما بهترین مادر این دنیا هستین. آره، ولی باید زود بیای و مراقب خودتون باشی. با احتیاط میریم، با احتیاط برمیگردیم و شما با احتیاط داروهاتون رو میخورین، با احتیاط میخوابین. باشه. خدا نگهدار. خدا حافظ. برو به سلامت. خدا نگهدار. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. وای خدایا، امروز چرا برام دستی میبره؟ اول لباسم سوخت، الانم کفی کفشم خراب شده. حالا اینو چیکار کنم؟ چی شده؟ کفی صندلت جدا شده؟ حرف منو قبول کن و برنامه امشبو کنسل کن. چرا زنده داشت؟ از صبح تا الان همش کارات بد پیش میره. الانم بیرون میرین، یه وقت تصادفی چیزی نکنی. این چه حرفیه میزنی زنده داشت؟ اینا همش مزخرفاته. هیچ تصادفی قرار نیست بشه. همسر من کجاست؟ بیا اینجا. خب خانم، صندلات جدا شده؟ اینم چارش. پاهاتو ببینم. نه خیر، خودم میپوشم، بدش بده. نه خیر، پاهاتو دراز کن. بی خیال آرمان، من خودم میپوشم. من این کارو برات میکنم. یالا، آفرین. بیا. پاهای بعدی خانم. دیگه کف این صندلت هیچ وقت جدا نمیشه. تا امروز فقط زنجلیل شنیده بودم، امروزم با چشمای خودم دیدم. این زنجلیلی نیست، بلکه عشقه. بریم. خدا نگهدار.
حمایتتون رو نشون بدید. لایک و اشتراک گذاری فراموش نشه. حال دم هرم تو